سلام، من سینا ولی‌الله هستم و با یکی دیگه از مجموعه برنامه‌های چند شنبه از MBC پرژیا در خدمت شما. آقا، یکی از دغدغه‌های همیشگی بشر به خصوص دانشمندای خارجی که کلی فیلم و سریال هم در موردش ساختن، سفر در زمان بوده. اینکه آدما بتونن به گذشته یا آینده برن. متاسفانه تا این لحظه امکان سفر به آینده برای هیچ کس فراهم نیست، اما به زودی قرار امکان سفر به گذشته برای همه مردم دنیا فراهم بشه. وسیله خاصی هم نیاز نداره، کافیه سوار یه هواپیما بشن به مقصد تهران تا با قانون عفاف و حجابی که اخیراً تصویب شده قرون وسطا رو با چشم خودشون ببینن و لمس کنن. قانون تحمیل حجاب اجباری از هفته آینده. جریمه حجاب اجباری از 5 میلیون تومان تا 160 میلیون تومان تعیین شده. 20 برابر حداقل حقوق ماهانه کارگرانه. نه خب، معلومه اینجوری که یه جا میگی 160 میلیون تومان زیاد به نظر میرسه. شما این 160 میلیون رو تقسیم بر میانگین تعداد تارموی هر انسان بکن. تقریبا هر تارمو زیر 2000 تومان میفته. تازه اگه پرپشت هم باشه، موهاشون مثل بچه‌های ما که زیر 1000 میفته اصلا. بعد اعتراف کنیم که نماینده‌های مجلسمون شاید بیشعور و بی‌سواد و بی‌فرهنگ باشن، ولی خداییش بی‌انصاف نیستن. خیلی خوب حساب کردن باهامون. در قانون دیگه گشت ارشاد نیست. اینها رو بهش دقت کردیم. دیگه نیازی هم به گشت ارشاد نیست آخه. با این قانونی که شما نوشتید اصلا چیزی به اسم دوربین مداربسته نداریم دیگه. همشون شدن فاتی کماندوی مداربسته. یعنی به طور روشن گفتیم کشف حجاب، بدحجابی، برهنگی. اینا رو شفاف کردیم، روشن کردیم. خیلی ممنون از شفاف کردن فرق این سه تا کلمه. اگه فرق بین برهنگی و برهنگی رو هم خودت شفاف کنی ممنون میشیم. ما تا الان یه لغتنامه دهخدا داشتیم، ولی بد نیست از این به بعد یه لغتنامه هم واسه واژگان حوزه عفاف و حجاب تعریف کنیم. اسمش هم به جای لغتنامه دهخدا بذاریم لغتنامه خلا. هم بعد شرعی داره و دینی داره، هم بعد سیاسی داره، بعد فلسفی داره، بعد هویتی داره. موضوع پیچیده است، موضوع اجتماعی است. عجب. حالا اون بعد شریعتی و بعد دینی و بعد سیاسی و فلسفی و هویتی رو من نمیدونم، ولی از بعد بهداشتی بررسی بشه اصلا جالب نیست که یه عده تا این حد شبانه روز سرشون تو مردم باشه. کار ما به جایی رسیده که اون افغانیان مسخره ما میکنن که ما داریم سوار ماشین روز میشیم، ایرانیان نمیتونن سوار بشن. البته کار یه مدته که از تیکه انداختن بابت ماشینای بروز و آپشنال و مدرن گذشته دیگه. اونا الان حکومت طالبانیشون هم میتونن نظر بروز بودن و آپدیت بودن و روشنفکری به رخمون بکشن. برو به گناهکارا بگو گناه علنی نکنید که دو قطبی نشه. بله، به قانونی که توسط یه سری بیمار جنسی نوشته شده که خودشون از مازوخیسم و پدوفیلیسم و سادیسم و اسکیزوفرنی رنج میبرن احترام بذارید و تمکین کنید تا جامعه دچار دو قطبی نشه. قطار انقلاب که داره راهشو درست میره، چوب گذاشته رو ریل که قطار چپ کنه. خب به مسافرای قطار انقلابتون بگید انقدر چوب تو ما تحت مردم نکنن تا اونا هم چوب رو ریلتون نذارن. ولی همین که نزدیک به 50 سال هنوز سوار قطاری من نتونستیم واسه انقلابتون یه بلیت چوسکی هواپیما بگیرین، واقعا نشانه پیشرفته. کی دو قطبی ایجاد کرد؟ اون کسی که ورود ممنوع آمد دو قطبی ایجاد کرد، نه شمایی که چراغ میدی بوق میزنی از حق دفاع میکنی با ادب و زبان خوش. چراغ و بوق نه، اسید و چماق. در ضمن مشکل مردم با زبان شما که خوش و ناخوش بودنش نیست. باید به زبان آدمیزاد حرف بزنید و متوجه بشید که متاسفانه از توانتون خارجه. تمام دعوا بر سر یه اقلیت متجاهر لجوج 10% هست. یعنی واسه شناسایی 7-8 میلیون نفر دارید رو سیفون تک تک توالت عمومی هم دوربین مداربسته نصب میکنید؟ خب پس اینا نمیتونن اقلیت متجاهر لجوج 10% باشن. اینا اکثریت ضد تحجر زیر بار حرف زور نرای 80-90% هن. قانون میخواد نشتی فرهنگی اونها رو علاج بکنه اگر از طریق گفتن و اینها نمیشه. به خدا اگه یکی پیدا میشد جلوی نشتی زیر شکم شما رو هم بگیره، نصف مشکلات فرهنگی کشور حل شده بود تا الان رفته بود. یعنی لوله فاضلا به کل کشور میترکید، اینقدر انوگو وارد جامعه نمیشد. اگه 5% بیشتر یه قانون رو جدی باش مخالفت بکنن، اینو هیچ نظام حقوقی نمیتونه کنترل بکنه.
واسه اینا که 5% مخالف با 95% مخالف فرقی نداره. نصف این نماینده‌ها تعداد رأیی که توی انتخابات آوردن واسه صعود به مرحله بالاتر عصر جدید هم کافی نیست، ولی اینا باهاش به مجلس یک کشور 90 میلیونی راه پیدا کردن. تو فرانسه امروز مادر با پسرش میتونه ازدواج کنه، پدر با دخترش میتونه ازدواج کنه. میدونم حالت مثل من به هم خورد. ازدواج با خواهر و مادر؟ هرچی تو فیلمای پرن دیدی و باور نکن حاج آقا، فیلم مستند که نیست. نه توی فرانسه، نه توی انگلیس، نه آلمان، نه هیچ کشور اروپایی و غیر اروپایی دیگه هیچ جا ازدواج با اقوام درجه یک رواج نداره. هرچند هستن یه سری کشورها که توشون یه سری ننه عمه هایی هست که از باجناق خودشون هم نمیگذرن. ولی ته این قصه تارمو و حالا بذارید و گشت ارشاد حالا جمع بشه و اینا اونجا میرسه. بله، پایان بندی حرفشون هم همیشه همینه که از درآوردن روسری شروع میشه میرسه به درآوردن شورت، که حالا این یکی دیگه پا رو فراتر گذاشته و به درآوردن شورت اعضای خانواده هم رسیده. اون که آزاد که مردم میفهمن و رعایت میکنن، سر تو زندگی خودت باشی، اینا جز حرف مفت چیز دیگه ای نیست. بله، از آخوندا یاد بگیرید حرف مفت نزنید. نیم ساعت میرن رو منبر تا یکی پاکت پولو نذاره تو جیبشون پایین نمیاد که یه نماز جماعت براتون بخونن، به جای تک تک کلماتش فاکتور میگیرن براتون. چه دلیلی داره که این خانم هایی که میخوان با حجاب اجتماع باشن از همون مانتو شلوارای اداری استفاده نکنن؟ اصلا این اصلا راهش اینه. ایول، راهش پیدا کردن راه. بفرما اینا رو قلاده‌شون رو ول کنی، نه تنها به حجاب بی حجابا گیر میدن که توی حجاب با حجابا هم گوخوری میکنن. بابا مردم میگن ما حجاب اجباری نمیخوایم، تو واسهشون استایل اجباری تجویز میکنی، اونم مانتو شلوار اداری. نمایندگی رسمی طالبان در ایران افتتاح شده. بله، میگه من برای مهمانیام میخوام برم، بله برای اون بخش میشه، ولی اینکه مانتو شلواری که میخواد مهمانی بره، اگه فرد ها رو یه خود قدش کوتاه شد دکمه داره یا نداره، چرا تو فضای اجتماعی ازش استفاده میکنی؟ من فقط نمیدونم تو با این طرز تفکر ما قبل تاریخ چرا کت و شلوار پوشیدی؟ برگ درخت و پوست گراز و نیزت کجاست پس؟ تو باید الان رئیس اتحادیه ناندرتالا باشی، نه اتحادیه پوشاک. فیلم کیک محبوب من رو چند وقت پیش من دیدم. معلومه این فیلمساز اصلا هیچ ارقی به ایران نداره. کارگردان اون فیلم که کارش درسته، ولی حتی اگه فرض بگیریم فیلمساز خوبی هم نباشه، ولی قطعاً سوز خوبی بوده که شما رو اینجوری به جلز و ولز انداخته. اجازه نداریم هی فیلم بسازیم اونور نگاه کنه بگه اینا اینقدر بدبختن، یه پیرزن و پیرمرد اینجوری عاشق میشن، اینجوری اونجا. بله ما همینقدر بدبختیم. اینجا دقیقاً همین جوریه. یه پیرزن پیرمرد که هیچی، یه دختر پسر جوونم اینجا همین جوری عاشق میشن. تو اینا رو یعنی نمیدونستی؟ خاک تو سرت واقعا. یه صفحاشو یه فیلم واسش از همین نیاوران و نمیدونم از ترجیحش اصلا از جنوب شهر و شهرستانه بفرستید ببینن چه خبره. آخه واقعا این شکلی نیست. عجب. کدوم فیلمو بدن خوبه؟ اونی که با ماشین گشت میکوبن به مادری که دخترش سوار ون شده، یا اونی که با قلاب زندگیری دختره رو میکشن رو زمین، یا اونی که با سطل ماست میکوبه تو سر دوتا خانوم، یا فیلمای خفتگیری و موبایل قاپی تو روز روشن رو میخوای؟ فقط دقیق مشخص کن بگو چه فیلمی مد نظر نکبتته، چون تعدادشون خیلی زیاده. تازه کلی فیلم از اعدام و شلاق و قطع عضو هم هست. کدومو میخوای؟ من راننده اسنپم. یه خانومی میاد منو صدامو سوار میشن، حجابشون اون نیست که میخوان، هم منو جریمه خواهند کرد هم اونو. یعنی من از زندگی سام من چه ربطی داره اون؟ اینکه یه عده رو واسه نوع پوشششون جریمه کنن خودش به اندازه کافی احمقانه هست، ولی شما ببین اینکه واسه نوع پوشش یه نفر یه آدم دیگر رو جریمه کنن چقدر احمقانه است که حتی صدای این دکتر پوزیده رو هم در آورده. به نظر من که یه پزشکم، ما برای دردها مسکن زدیم، درمان نکردیم. اگه یه نفر تو کل ایران وجود داشته باشه که همه مردم شیرفهم شده باشن که پزشکه، خود تویی. به خدا لازم نیست هر سه جمله یه بار با گفتن مسکن و درمان و شیاف و کولونوسکوپی یادآوریش کنی. چرا باید به این وضع بیفتیم که الان افتادیم؟ برای اینکه تا اومدیم دست بزنیم گفتن دست نزن. دست نزدین؟ شما تو این 45 سال تا اسم یه بنبست 3 متری تو یاخچی آباد تهران هم برداشتین عوض کردین. دیگه کدوم تپه یه دست نخورده ای باقی مونده؟ بنزین رو گرون میکنین؟ ما الان پول بازنشسته ها رو نمیتونیم بدیم.
پول گندمکار رو نمیتونیم بدیم. بنزین با قیمت گران وارد میکنیم، به قیمت 1500 تومان یا 3000 تومان میفروشیم. باید این کارو بکنیم؟ هیچ کارشناسی این روند رو قبول نداره. اشکالی نداره. بنزین رو میخوای گرون بکنی بکن، قانون عفاف و حجاب رو میخوای اجرا بکنی بکن، روزی 2-3 ساعت آب و برق و گاز رو میخوای قطع بکنی بکن، ولی یه قول بده هیچ وقت ازدواج مجدد نکنی. آخه طرفدارات دلشون فقط به همین یه دستاوردت خوشه. ما دستیار هوش مصنوعی برای آقای رئیس جمهور داریم تدوین میکنیم. اوه، دستیار هوش مصنوعی واسه چی؟ یه فلش 8 گیگ براش بخریم، فیلم بعد وعیداشو که تو انتخابات میگفت و بریزید روش ببینه، بلکه یادش بیاد قبل انتخابات در مورد بنزین و فیلترینگ و حجاب چی میگفت، الان چی میگه. برای هر کدوم از وزراها هم برای حوزه خودشون یه دستیار هوش مصنوعی داریم قرارداد میکنیم که تدوین بشه. واسه استفاده از هوش مصنوعی به یه حداقلی هوش غیر مصنوعی نیازه ها. شما روی گاو آینه بغل نصب کنی از گاو بودنش کم میشه. دستیار هوش مصنوعی واسه اینا گذاشتن هم عین اینه که رو آفتابه سنسور اثر انگشت بذاری. نمیشه 45 سال از انقلاب گذشته باشه و مشکلات مملکت روز به روز بدتر شده باشه. اگه این راه درست رفته بودیم، خب چرا اینجاییم؟ یه جای کارمون این لنگه که اینجاییم. واقعا چرا مشکلات روز به روز بیشتر میشن؟ اصلا تو کشوری که دزداش آزادن، استاد دانشگاهاش تو زندانن، مده‌هاش تو دانشگاه درس میدن، اقتصادداناش بیکارن، روزخونهاش اقتصاددانن، مزدور وارد میکنن، نخبه رو فراری میدن، چرا باید یه جایی کار بلنگه؟ واقعا عجیبه. قدرت ما در قدرت نظامی ما نیست. در چیه پس؟ در گندگوزی؟ قوی بودن ما این هست که قلب مردم با ما باشه. قلب مردم که همواره باهاتونه. حالا قلب دقیق هم نه، محدوده قلب. یعنی یه نیم وجب که از قلب بیای سمت راست، بعد 3-4 وجب که بری پایین، همونجا. اونجا جاییه که مردم صبح تا شب دارن حوالتون میکنن. غزه بازوی ایران است یا نه؟ سوریه بازوی ایران است یا نه؟ خب غزه و سوریه که بازوتونن، فلسطین و لبنان و عراق و یمن هم که لابد دست و پاتونن، قلب و عروقتون هم که حماس و حزب الله است. پس مردم خودتون چی؟ اونا چه عضویان؟ تخمتونن؟ اگر ما کمک میکنیم که باید کمک کنیم، داریم به خودمون کمک میکنیم. خب شما که خودتون میخواید به خودتون کمک کنید، پولش هم خودتون از خودتون بگیرید. چرا نیم قرن دست کردید تو جیب ملت؟ خیلی ها میگیم که چیکار کنیم برای حمایت از مردم فلسطین و جبهه مقاومت. ببینید یه سری کارا رو نباید بکنیم. اگه اون کارا رو انجام ندیم خودش کمک بسیار بزرگیه. مثلا همین نوشابه‌ای که میخوریم. خب همین که حمایتتون از فرستادن چمدون طلا و دلار تبدیل شده به نخوردن نوشابه، یعنی تحریما اون قدم که میگین بی اثر نبوده. فقط به نظر من بعد از اینکه اسرائیل رو با تحریم کوکاکولا نابود کردین، یه زنگم بزنید مکدونالد همبرگر سفارش بدید، برید نرید تحویل بگیرید. خدا رو چه دیدید؟ یهو دیدید آمریکا هم همینجوری نابود شد. وادادگی پیدا کرده در مبارزه با دشمن. آره خب واقعا اون و روزی 3 تاتون رو بزنن کتلت کنن، این ور شما به نشونه اعتراض کوکاکولا نخورید، این یه مرحله بالاتر از وادادگیه، واشدگیه. این توپی که می‌بینیم همون توپیه که آقای اینفانتینیو در دیداری که با آقا جون در سازمان ملل داشتن به ایشون یادگاری دادن. آقای اینفانتینیو به کله کچلش خندیده که بخواد به بابا بزرگ کسی هدیه بده. هدیه‌ای هم داده باشه به رئیس جمهور یک کشور، به نمایندگی هم مردمش داده. پس اون هدیه مال 85 میلیون ایرانیه، نه تو یه نفر. به این فکر افتادم که این توپو به فروش بذارم و پولشو به بچهای غزه و لبنان بدم. واقعا چه شانسی آوردیم منشور کوروش رو توی 3-4 سال اخیر نیاوردن ایران، وگرنه الان به عنوان شیرینی ختنه سرون کادو داده بودنش به یک فک و فامیلاشون رفته بود. مردم دارن از خودروی شخصیشون استفاده میکنن برای ترابری روزمرهشون. ضرورتی ندارد که از خودروی شخصی استفاده بشه. باش، هر وقت شما برگشتید سر جایگاه اصلیتون و بسته شدید به گاری، مردم هم قول میدن به جای خودروی شخصی سوار شما بشن. ماشاءالله اینم که هم با واردات خودرو مشکل داره، هم با مونتاژ خودرو، هم با استفاده از خودرو. چیکار کنم ملت پس؟ با اسب و الاغ برن دور کنن تو اندرزگو؟ سیاست ایجاب میکرده است که از ترابری عمومی استفاده بشه، یعنی راهن شهری به اتوبوس.
شما مسئولین لشکری و کشوری که همگی دارید هر روز از وسایل حمل و نقل عمومی استفاده میکنید، منتها به شکل غیر مستقیم، در این حد که بندازید تو خط بیارتی، کسی هم اگه جلوتون رو گرفت بخوابونید زیر گوشش. شما خودتون استفاده میکنید؟ من که الان نمیتونم استفاده بکنم. چرا نمیتونی؟ همونطور که از مغز داخل جمجمه استفاده نمیکنی، هم ماشین داخل پارکینگت هم استفاده نکن. بذارش آکبند بمونه. چی میشه؟ مجبور هستم که سر وقت سر کارم برسم به خاطر شرایطی که انزلی کاری دارم. اگه به خاطر اونه که فردا خواهشاً با مترو برو. یه نفر اگه توی اون مملکت وجود داشته باشه که هرچی دیرتر و هرچی کمتر بره سر کار به نفع همه جامعه است، خود علنگتی. موضوع از خودرویی که خودروی شخصی هم نیست، خودروی در واقع تشکیلات سازمانی چیزی دارن براش کار میکنن. بیام برم دیگه. آخیش خدا رو شکر، خیال همه راحت شد. الان مردم از اینکه فهمیدن پول بنزین و لنت و استهلاک ماشینی که باش میری سر کارم از جیب اونا تامین میشه، واقعا خوشحال شدن. یعنی محدودیت من اینطوریه، والا که به صورت عادی هیچ کاری نداره. ما وقتی بیام از خود عمومی استفاده بکنیم. خیلی هم خوب. فهمیدین چی شد؟ چی گفت؟ این عزیزان خدمتگزار اگر راننده شخصی هم استخدام میکنن واسه اینه که به فکر مردمن. میخوان یه وقت خدایی نکرده با خودروی تک سرنشینه باعث آلودگی و ترافیک نشن. تمام شهرهای بزرگ دنیا ببینید، مثلا نیویورک شما بگید، توکیو رو اون طرف بگید، پاریس رو بگید، مسکو، اینا روی خودروی شخصی حساب نمیکنن که. البته تمام اون شهرهای بزرگ دنیا که اسپوردی یه دونه میرسلیم قاطی مسئولاش باشه کافیه واسه به گوه کشیده شدنشون. حالا تو خودت ببین دیگه، تهران فقط 300 نفر مثل تو داخل مجلسشه. حالت چطوره؟ یه دفعه اومدم بابا ترسیدم. آقا چی داشتی میگفتی واقعا میرسه؟ داشتیم یه آش جدید میپختیم. خب نترسون دو تا آخوند وقتی با هم تنهان و یه دفعه وارد نشو همینجوری سر زده. یه یالا یه چیزی بگو. به هر حال چقدر عالی، یه دو تا آش دیگه عین همین آش عفاف و حجاب اگه بپزید واسه مردم به زودی یه کاری با هم اینوری هم اونوریتون میکنن که سال دیگه این موقع‌ها مشغول خوردن آش پشت پای خودتون باشین. حداقل از فیلتر شکن‌ها و هزینه فیلتر شکن‌ها توسط دشمنان ما پرداخت میشه. یعنی توسعه دهندگانش خارج از کشور هستند، پولشون رو از سیستم‌های اطلاعاتی میگیرند و مرتب خودشون رو منطبق میکنن با ابزارهای مورد نیاز روزمره ما. خب اگه سرویس‌های اطلاعاتی خارجی از اون سر دنیا نیازهای مردم ما رو از شما بهتر میشناسن و وظیفه شما رو بهتر از شما انجام میدن که به جای فیلتر کردن اونا باید سیفون رو روی خودتون بکشین. چرا مانعشون نمیشین آقای دکتر؟ اصلا امکان مانع شدن وجود نداره. تلاشتون رو بکنین به هر حال. همونطور که یه زمان در برابر دوش حمام و واکسن و ویدیو و موبایل و ماهواره مقاومت میکردین، الان هم یه محور مقاومت مقابل اینترنت تشکیل بدید. محور قبلیتون رو که نتانیاهو به فنا داد، محور جدیدتون هم ایلان ماسک میفرسته هوا. توی جستجوی گوگل داره خودش رو جا میده. موتور جستجویی که نمیشه از مردم اصلا یه لحظه نمیشه گرفت. آیا موتور جستجویی مثل گوگل میتونیم بسازیم؟ نمیتونیم بسازیم. چرا نمیتونید بسازید؟ مگه تو خودروسازی نتونستید؟ حالا هم به جای موتور جستجوگر گوگل یه موتور جستجوگر بومی به اسم گاگول درست کنید که اصلا هر کی توش سرچ کرد جنیفر لوپز عکس آمنه سادات ذبیحپور رو بیاره بالا. ویز رو با نشان خوب جایگزین کردیم. جایگزین کردین؟ همین الان نصف مردم ترجیح میدن اگه یه جا گم شدن با صور فلکی مسیرشون رو پیدا کنن، ولی مسیریاب تولید جمهوری اسلامی رو نریزن رو گوششون. آدم وسط بیابون گیر کنه و هیچ کس هم ندونه، خطر جانیش خیلی کمتره تا لوکیشنش دست وزارت اطلاعات باشه. یوتیوب آپارات رو داریم، مردم هم راضی هستن. بله خب در کشوری که لندکروز با 206 فرقی نداره، یوتیوب چرا با آپارات فرق داشته باشه؟ اصلا به شما باشه که آیفون تصویری روی دیوارم با آیفون 16 اپل واسهتون یکیه. جفتش صفحه نمایش داره، دکمه داره، صدارم که رد و بدل میکنه. چند سالی مد شده تو کشور ما هم مخصوصا فروشگاه‌های اینترنتی جمعه سیاه میذارن، بلک فرایدی میذارن وسط پاییز. به ما چه انبارگردانی میخواید بکنید؟ این یه قلم و چرت و پرت نمیگه واقعا. تو مملکتی که یکی مثل این اسکل نظام مجری تلویزیونش باشه، روزگار مردم خود به خود سیاه هست دیگه. جمعه سیاه معنی نداره اصلا. آمازون رو با برخی از سرویس‌های داخلی خیلی خوب جایگزین کردیم.
سایت آمازون رو که با چیزی نمیشه جایگزین کرد. ولی جنگل آمازون یه سری قبیله داره که آدماش عین انسان‌های اولیه زندگی میکنن. اونا رو اگه با خودتون جایگزین کنین احتمالاً اوضاع مملکت خیلی بهتر میشه. مگه نه خدا؟ بفرمایید. سلام. شادی خانم. چطوری سینا جان؟ چه خبرها؟ سلامتی خوب. همه چی رو برا؟ بله. چه خبر؟ چی شد؟ مبل چرا عقبه؟ مبل عقب میکشیمش جلو. ببین. بکش جلو. رسید. نه به اون نقطه نرسید. ببین نقطه داره. اینجا ما همه چیمون الکی که نیست که مبل که الکی نمیذارن که. بشین بابا بشین. متشکرم. پس چیکار می‌کردین پای نقطه ها رو چرا شما بعداً اخراجش کنید. کسی که مسئول جابجا کردن مبل‌های ما بوده رو اخراج کنید. اینجوریه ما آدمای بی‌رحم و دیکتاتوری هستیم. از این بعد دیکتاتوری ما از همینجا. بله. حجابت کو؟ ببخشید. من با حجاب اینجا دیگه نه دیگه. اینجا نه. اینجا بیرون از اینجا ولی حتما حجاب تو سرت کن. چون می‌دونی که به هر حال اینجا اروپاست و سختگیری‌ها زیاده. لباس گرم هم بپوش که از سرما نمیری. چشم. چون میمیرن اینجا. هر روز دارن میمیرن بیچارا. هر روز. من تو مسیر که می اومدم ماشین اینجوری میشد لایو داشتم میرفتم بچه‌ها میگفتن اینا چیه و اینا گفتم جنازه است ماشین روشون رد بشه اینا از سرما. آره با سرما دیگه. هر حال وضعیت وخیمیه دیگه. حالا یه خبر خوب دارم. به به چه خبری؟ برای بچه‌هایی که استعداد دارن در زمینه طنز و طنازی و کمدی و استندآپ کمدی و کار اصلا کمدی کردن. MBC برای یک برنامه جدید تعدادی از دختران و پسران با استعداد و جوان رو از ترکیه، کسایی که ساکن ترکیه هستن، کسایی که ساکن دبی هستن، کسایی که ساکن ایران هستن رو دعوت به همکاری میخواد بکنه. بعد چجوری چیکار بکنن؟ به هر حال هر کدوم از این بچه‌هایی که کار طنز میکنن یا کار کمدی انجام میدن، استندآپ کمدی انجام میدن، میشینن جلو دوربین اصلا یه چیزی با نمک تعریف میکنن. یعنی یه ویدیو دیگه حداقل از خودشون باید داشته باشن تا الان. یکی از همون ویدیوها رو برای ما به تلگرام استندآپی استندآپ یه دونه وای هم میخوره آخرش میشه استندآپی. اینجا بنویسین. اینجا بنویس. شاید اینجا بخوام بنویسن، شاید اینجا بخوام بنویسن. نه همینجا بسه. همینجا بسه. بعد همینجوری که نوشتین دیگه همین اینجا بفرستین کارتون رو با اسم و مشخصات. بچه‌ها از بین کارهایی که انتخاب شده بی‌نمک‌ترینشون بی‌نمک‌ترینشون رو انتخاب میکنن میذارن کنار و بعد حالا اگه احیانا حتما باید اجرای زنده داشته باشن استندآپ که گفت. نه دیگه دارم میگم حتی اگه احیانا مثلا جلو دوربین نشسته موبایلشو گذاشته داره یه داستان جالب تعریف میکنه ویدیو درست میکنه اصلا ویدیو مثلا حالا استندآپ هم نیست یه ویدیو کمدی یه ویدیو با نمک کوتاه درست کرده اون همه این دوستان این شانس رو دارن که دعوت به همکاری بشن برای این پروژه جدید. به هر حال نمونه کاراتون رو بفرستین که بچه‌ها ترتیبشو بدن. اینم از این. پاشو برو که چوبت سر. همراه ما باشید چون فکر می‌کنم بریم سراغ مهمون ها. بعدش چیز فضولی می‌خوایم فضولی داریم ولی من هول میزنم واسه مهمون امشبمون خیلی ویژه است برای همین. برو بریم به قسمت بعدی. حاضر منتظر. خودت خیلی فضولیا من که میشناسم تو رو من دارم برای معرفی به مخاطب بود گفتم مخاطب بدونید که ایشون خودش از همه دنیا فضولتره و واقعا دلت میخواست که این برنامه تارا رو تو اصلا اجرا می‌کردی. اصلا یعنی همون میخواین با هم دیگه اصلا دوتایی با هم دیگه برین. به خدا از خدا تارا سرشو گرم کنه مثلا صابخونه رو تو برو بالا قشنگ همه کار این یه کار تیمیه. این برنامه یه کار تیمیه. تک نفره نمیشه متاسفانه. میگن تو تهیه کننده ای. البته حالا در فرصت‌های بعدی شاید دزدی و سرقت‌های از خونه‌های هنرمندان رو هم در برنامه‌های تولیداتمون در نظر بگیریم. حالا بریم ببینیم تارا این هفته کیو رفته فضولی کرده. تارا جان دنیا دادرسان همین الان سبزی مارکته. خب یالا بریم دیگه. بریم پاشو چایمو بخورم. نه
خوشحالم. خوشحالی خیلی، پس دوست پسر داره. حتما نه من همچه حرفی نزدم ولی همچه حرفی نزدم. حتما دوست پسر داره. اگه این افتخار به من بدی یکی از شعرهای زیبایی که توی آهنگات داری رو برات دکلمه کنم. بریز امشب بریز و بهاشه. می‌بینی منم خیلی خوب آهنگ میخونم. میخوای بشنوی؟ بفهم. از این آقای خجالت میکشی؟ بریز و یه کار کن. چی؟ اکیپ که پاشه. اکیپ که پاشه. میخوای؟ یا صورتی اون قشنگی خوشگل. نه تو موهات مشکی بود خیلی بد میومد. چرا بلوند کردی؟ دوست داشتم. بریز یه جور که قشنگ کاراشه. هیچی نمیشنوم. منم میشناسی؟ صوتی. نه. یکی رو دوست داری؟ آرش رو دوست داری؟ من باش کار کردم. آره من پرسوز گات تالنت موجی بودم، آرش داور بود. آره راست میگه. در کل خیلی حال نکرد. یکی باید بیاد جمعش کنه انگار شبابشه. مرسی. حسی که داشتی وقتی داشتی این لیریکس رو می‌نوشتی چی بود مثلا ته تنها قلبت؟ چیزی که بهش فکر می‌کردم این بود که یه آهنگی درست کنم که طرفدارام تو مهمونی بذارن و برقصن و عشق کنن و هیچه و وایراشه و شد. خب شادی خانم، مهمون امشب ما شما نبودی. شما جزو بچه‌هایی بودی که رفته بودی خارج. ما میرفتیم کنسرتش. خوش به حالت. ما تو تهران میرفتیم کنسرتش، تو که نبودی که. واقعا حیف. برای همین میتونی امشب این شانس رو داشته باشی که برات لایو اجرا کنه. مهمون امشب چه افتخاری. که یکی از هنرمندای کار درسته، یکی از محبوب ترین هاست. من خودم طرفدار پرپا قرصشم. میگنیم هوای سنگین نفس سازمو کشته، ولی پنجه های آواز وقتی با هم باشه مشه. خواب یغمایی. دم بچه هم گرم، دمتون گرم بچه. فوق‌العاده است. قربونت برم من. خیلی خوش اومدی. خیلی خوش اومدیم. مرسی از شما. مرسی از شما که هستین. قربونت برم من. و در واقع دل ما به شما گرمه. عزیز دلمه. چقدرم طول کشید تا بالاخره ما موفق شدیم تو رو برداریم بیاریم تو. کم سعادتی نه واقعا یه دفعه ولی کنسل شد داره. آره. یه دفعه شلوغ بسکه. نه دیگه به هر حال موزیسیانی که ایرانی باشه تو جمهوری اسلامی کار کنه بعد مهاجر بشه یه دوقلو هم داشته باشه دیگه هیچی، همون دوقلوی آخرش در واقع همه رو توضیح آره. دو تا دوقلو داری، دو تا پسر، دو دختر. دو تا دختر که دیگه قضیه ای ان دیگه برای خودشون هستن. چند سالشونه الان؟ چند سالشونه؟ دیگه رفتن تو 19 دیگه. دو تا دختر 19 ساله دوقلو تو کار موسیقی هم فعالیت میکنن یا نه؟ بله دارن کار میکنن. یکیشون به هر حال بیشتر علاقه داره به گیتار، یکیشون به وکال. به هر حال دارن سعیشون رو میکنن. امیدوارم که بتونن موفق. به هر حال خانواده شما یکی از خانواده‌های کار درست و استخوندار نوکر در زمینه موسیقی. قربان تو برم. ولی خب
مرداش بیشتر معروف بودن. مرداش این الان اولین باره که داره یه دختر وارد نه سینا بوده. کشور ما متاسفانه خیلی بدی کرده به زنان. دقیقاً. حالا من نمیدونم این رو بذارم به گردن در واقع جمهوری اسلامی چون یکی از عوامل اصلیش بوده، ولی قبل از اون هم من خاطرم هستش که این موارد در ایران زیاد بود. یعنی در مورد خانم هامون ما خیلی بد کردیم. در خونه خود من خب همسرم، خواهرم، خیلی از دوستان و نزدیکانم اینا موزیسین هستن، ولی صداشون که شنیده نمیشد. داخل ایران که وضع اونه، خارج از ایران هم که اینه. امیدوارم هر چیز زودتر خلاص بشیم هممون و تمام خانمامون بتونن کار بکنن اونجوری که دلشون میخواد، آزادانه نفس بکشن تو کشور خودشون. اونو که تو کوچه خواب تو میبینه، اونو که رو تنش هنوزم جای ترسش و جای مینه بسوزون تنشو تا سر راه تو نشینه. اونو که واسه تو دوتا پای شمریه که زیر زمینه. تو جزو اولین کسایی بودی که همسرت هم روی استیج به عنوان نوازنده خانم همراهی میکرد، در صورتی که همون موقع هایی بود که مثلا صدای سارا ناینی رو قطع میکردن روی استیج که صدا شنیده نشه. یعنی این شرایط و وضعیت وحشتناک بوده. شرایط خیلی بدی واقعا سینا بود. حالا خود نیلوفر هم خب تو همون سال میلاد یادمه که تصویرش رو روی اون در واقع ویدیو پروژکشن که داشتیم حذف کردن. نه اصلا چیزی که ریکورد شده بود رو حذف کردن و خب همه خیلی ناراحت شده بودن. به هر حال اینجور مسائل بود، ولی از ابتدا به ساکن وقتی انقلاب شد این مسائل بود. یعنی این مشکلات وجود داشت. حالا توی برنامه که داشت ریکورد میشد در مورد دست زدن من یه چیزی خاطرم اومد. ما کنسرت که میدادیم اوایل اجازه دست زدن نبود، تکبیر میگفتن. جدی دارم میگم، یعنی در واقع وسط اجراها تکبیر میگفتن. و من میگم من با یکی از دوستام صحبت میکردم، میگفتم این دهه 60 که خب بالاخره ما اون موقع تینیجر بودیم و داشتیم به هر حال تجربه میکردیم ببینیم وضعیت از چه قراره. به نظر من سینا سیاه‌سفید میاد، یعنی رنگ نیست. یعنی بعد ناراحت شد دوستم و گفت یعنی چی این حرفو میزنی اینا؟ گفتم واقعا اینطوری بود. یعنی اونقدر خفقان بود، اونقدر در واقع ما احساس گناهکار بودن میکردیم که غیر قابل توصیفه. به هر حال گذشت که رسیده به امروز. اما من فکر میکنم که امکان کار با این سیستم وجود نداره از نظر هنری. یعنی این چیزیه که خودم به این نتیجه رسیدم. دقیقاً چی شد که به این نتیجه رسیدین و اومدین بیرون؟ چون کار می‌کردی دیگه، کار می‌کردی، مجوز داشتی، آلبوم داشتی، کار. آره خب یه دوره من ایران همون قدیم داشتم کار می‌کردم و بعد دیگه مهاجر شدیم اومدیم کانادا. ولی میرفتی میومدی. کانادا اجازه نمیدادن، یعنی اینجا باز یه سری دنگ و فنگایی بود که بعد یه مقداری میموندیم و از این حرفا. ولی بعد از 88 من رفتم ایران مجدد، بنا به اتفاقاتی که تو لس آنجلس برام افتاد. یعنی رفتیم اونجا و یه سری حالا نمیتونم اسم بیارم ولی قرارداد عجیب غریب و نمیدونم مشکلات عجیبی برام پیش اومد که ترجیح دادم برگردم ایران. البته که اشتباه کردم. یعنی اگر الان بود هیچ وقت این کارو نمی‌کردم. برنمیگشتی. آره برگشتیم ایران و خلاصه اونجا بازجویی و
1001 داستان که آقا کارا چیه شما کردید و کاری هم من نکرده بودم، البته گفته بودم نزنید تو سر بچهای مردم فقط. ولی 5 سال من این مسئله رو اونجا اجازه کار نداشتم و آره الان من به این نتیجه رسیدم که دیگه اصلا غیر قابل تصوره که یه نفر بتونه با اینا کار بکنه و به نوعی تبلیغاتچی حکومتی نشه. خب من فکر میکنم که هنرمند باید یه جا تصمیم گیری کنه خودش. حالا هر کی یه موقعی یه هنگامی این اتفاق براش میفته، بین مردم و هر کسی باید تصمیم گیری کنه. چاره ای نیست. به قول معروفی شطوریه که در خونه هر خب یه ساعت بذار بریم به اتاق فرمان، برمیگردیم دوباره در خدمت کاوه عزیز خواهیم بود. همچنان در خدمت کاوه عزیز هستی. تو خونه چجوری بود شرایط؟ چون به هر حال کوروش یغمایی و پدری مثل اون داشتن. چند تا بچه این؟ 3 تا. 3 تا بچه این و تو بزرگه این. آره. بیچاره شدی که پس. آره دقیقاً. خب ولی انتظار و توقع‌ها والا نه، حالا به شوخی، حالا بچه بزرگ اینطوریه که هر کار خوبی که می‌کنی میگن که وظیفته، هر کار بدی که می‌کنی میگن آقا خجالت بکش آقا این کارو چون. ولی اصولاً حالا بگم این مسئله ما 3 نفر به هر حال بگو واقعیت رو بگو. بریز بیرون. یه خواهر و یه برادر دارم که هر دو موزیسینن دیگه. خب تو خیلی از مسائل کارشون هم از من بهتره از هر جهت، ولی من الان نگاه میکنم دیگه، همسرم، خواهرم، برادرم، نمیدونم عموم، پدرم، تمام دوستان و آشنایانم، هیچ کدوم نمیتونن کار بکنن. یعنی این یه واقعیت دیگه، 100% اتفاقی که داره میفته توی کشور و این خواست مردم باید باشه که هنرمنداشون بتونن براشون کار بکنن. این چیزیه که تا مردم خودشون نخوان و این حقشون رو نگیرن کسی این حق رو نمیگیره. ولی باز تو فرار کردی از این که بخوای بگی تو خونتون پدر سختگیریاش با تو چه جوری بود، با بقیه خواهر و برادرها چه جوری بود؟ عرض کنم پیچوندی یه جوری رفتی اصلا؟ نه سختگیری نبود هیچ وقت. نبود هیچ وقت؟ نه سختگیری. توقعاتش رو برآورده کردی به عنوان مثلا اون مثلا به عنوان پدر تو از تو توقعاتی داشته دیگه، میگفته تو باید مثلا این بشی. حالا شدی؟ این میمونه که شما از کوروش الان سوال بکنید که توقعات کاوه رو الان برآورده کردید یا نه. دقیقاً. کرده؟ اینه که باید خودش بپرسه. خب حالا اتفاقا بعد برنامه باهات صحبت میکنم که بابارم یه جوری بیاریم من با اونم یه صحبت‌هایی بکنم. اولی باری که توی تلویزیون دیدینش چند سالتون بود؟ من یادتون میاد؟ آره من یادمه دقیقاً که تو تلویزیون دیدم کوروش، قبل از انقلاب بود دیگه، و فکر میکردم که پشت تلویزیون یه از حالا خودش هست، نمیدونم کاری داره میکنه اینا، متوجه نمیشدم داستان چیه، چون می‌دیدیش که تو تلویزیونه ولی پشت تلویزیون نیست. آره نیست. و خلاصه دیگه بود این داستانا تا مثلا اولین بار یک کنسرت در کاخ جوانان بود که مردم وایساده بودن و خواننده‌های مختلف اومده بودن، کابل و اینام کشیده بودن که کسی نتونه بره روی استیج در واقع. بعد من نمی‌دونستم که حالا چه خبر اوضاع. خلاص کوروشینا اومدن و شروع و اینا رو زدن و فلان. من نمی‌تونستم برم نزدیک، با مادرم بودم. خلاص شروع کردم گریه کردن و اینا، یعنی چی نمیتونم برم نزدیک و فلان اینا. بعد برنامه کوروش یه اتومبیل خیلی چیزی داشت، لوکسی، اون موقع داشت، یه ترانزم قرمز چیز بود، ژیگول بود و من خیلی دوست داشتم که اصلا بعد برنامه بیاد دنبالمون، وایسیم دم در چیز همون کاخ جوانان اینا که کوروش بیاد دنبالمون. و با مادرم کوروش اومد و ریختن مردم، رفت شما رو گذاشت. باز من شروع کردم گریه کردن. آقا یعنی چی بابا مشکی رفت؟ بابا میریم خونه حالا مشکل. قبلیونه تو چشمون قشنگه لونه کرده
شب تو موهای سیاهت خونه کرده دو چشمون سیاهت مثل شبهای منه سیاهی های دو چشمت مثل غمهای منه وقتی بغض از موجه هم پایین میاد بارون میشه سیل غم آبادیمو ویرونه کرده. کوروش که خب اجازه کار نداشت. مادر من قصه می نوشت و در واقع اون قصه ها رو کتاب میکردن و بعد دیگه دوبلورا می آمدن صحبت میکردن، اینا میشد نواقصه در واقع. اینا به این صورت کارا پخش میشد. یادم هستش که خب کوروش کارهای موزیک این قصه ها رو انجام میداد. من رفتم ارشاد که این مجوز یکی از این کارا رو بگیرم برای برای پخش انتشار و پخش که ریکورد بشه، چون اون موقع اینجوری نبود تو خونه ریکورد بکنیم، بعد میرفتیم استودیو و اینا. بعد من رفتم اونجا و اینای سرمانیان گفتش که گیتار باس شما زدین توی؟ گفتم که بله دیگه گیتار باس زدیم دیگه. بعد گفت نه گیتار باس ممنوعه شما. گفتم خب باس دیگه گیتار باس بزن. گیتار باس رو شما چیز کنید، با دست چپ پیانو بزنید. چی؟ جان؟ با دست چپ پیانو گیتار باس رو بزنید. آره. و بعد حلال میشه. این چی میشه؟ این حلالش میکنه، مشکلشو برطرف میکنه. بود یعنی در این حد. حالا گیتار الکتریک و اینا که دیگه جای خود داره، یعنی این بساط بود. حالا دیگه یواش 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 هی تغییراتی به وجود اومد تا رسیدیم به امروز که دارید میبینید دیگه. عجب. خیلی خوب. خیلی خوب. از این به بعدم که فکر میکنم بیشتر ازت ببینیم، چون یه مدتی کم کار شده بودی یه مدت ولی از قرار دیگه کنسرت ها رو قرار بذاری و اروپا بیشتر بیای و داره قول میدی 100%. آره دیگه. لندن هم که به زودی. لندن بله. ترکیه و دبی چی؟ ترکیه و دبی هم حالا من تا اونجا که میشه دارم قول میدم به بچه‌هایی که اونجا دوست دارن ببینن. 100% دیگه سعی میکنم که اکتیو باشم چون الان بتونم. قدیم نیش مارکت محسوب میشد سبک موسیقی که تو کار میکردی. بله. ولی الان اینجوری نیست، برای اینکه این سبک شناخته شده. جوانای جدیدی که به تو، به بابا و هنرمندای دیگه نگاه میکنن میخوان از شماها یاد بگیرن، میخوان مسیر موفقیت شما رو برن. برای همین خوبه که برای این بچه‌هام من تمام تلاشمو میکنم و امیدوارم که یک کار کوچیکی بتونم برای جوونا حداقل که تو این شرایط هستن الان انجام بدم و فقط میخوام بهشون بگم که تا اونجایی که امکانش هست حواسشون به خودشون باشه و جا نزنن، با تمام سختیایی که هست پیش برن. بالاخره شرایط در این هنگامی که هستیم سخته ولی تغییر خواهد کرد. 100% همینطوره. دمت گرم. ممنون و متشکرم. ما یه بازی با مهمون میکنیم، بازنده اجرا میکنه. ولی خب امشب چون مهمونمون ویژه است فرق نمیکنه، تو برنده هم بشی باید اجرا بکنی. ولی سعی کن به بازی که به هر حال یه خورده شرایط علاوه دکوپاژ درست در بیاد داستان. همراه ما باشید. خیلی ممنونم از اینکه در این مسابقه شرکت کردین و باید دو تا حریفا رو معرفی کنم. اصلا فوتبالی هستی؟ شدید. واقعا؟ کدوم تیم؟ طرفدار کدوم تیم؟ ایرانی یا خارجی؟ ایرانی خب پرسپولیس دیگه. خارجی؟ آلمان. بایر مونیخ؟ بایر مونیخ هم بله. بایر مونیخ قبول میکنه. بایر مونیخ قبول. من لیورپولم. من لیورپولم. بایر مونیخ. خیلی خوب. دیگه شما باید اینجا بری لیورپول باشی دیگه. آره دیگه مجبوری. آره دیگه. سه. توپو میندازیم وسط. حاضرن بچه‌ها؟ بله. برو بریم. یه خود آبی‌تر باشه که از حالت من بتونم. هیجان داره. ببین هیجان داره بچه. آها شد. بندریش کنین اصلا فکر. آره شد الان شد. برو بریم. بریم سینا
سینا جان خیر نکن. یا حضرت عباس این دیگه ستایی ها. وای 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 وای. خیلی حواس. گزارش کن شادی، گزارش کن. وای وای نکن. بندری باید برقصی کن. وایسا. حرکت نگاه میکنه. میزنه پات. آفرین. بزن. ببین. یه پاس. حملت خیلی ضعیف بود سینا. نه تحلیل نکن، گزارش کن. یه گل. بیا. نوبت منه. بایر مونیخ. نشسته داره بازی رو تحلیل میکنه. یه گزارش کن. لیورپول بزن. لیورپول. ببین پاس میده. پاس رو به جلو میده. پاس رو به پاس رو به جلو. بازی همچنان. سینا. بله. خیلی انرژی میذاری ولی هیچ اتفاقی نمیفته سینا. من تحلیل کردم البته. آها ببین کاوه جان. آری کلا. من دستور میدم. من گزارش نمیدم. سینا آبرومون نبرا. نه میزنم. بزن یه اجرا باید. میزنم. تو یه دقیقه فقط نفس بده. بیا. خدمت شما. جوب یک. برو ببینم. توپ دست شماست. با یه شوت ضرب شد دیگه. 2-1. این تقصیر گزارشگره به نظر من. این از این نه گرفتمش. نرفت تو. پاشو چیکار نگرفتی که این تیکه رو بعداً کات کنین جون مادرتون. از این جامپولر بازی‌ها در بزن. نگاه کن تو رو خدا. کاوه جان ما شما خطر چی شد؟ رفت تو دروازه اومد بیرون. نمیدونم چرا لیورپول اینجوری خشکش زده. بایر مونیخ. نه. میزنی با خنده هم میزنه. ریلکس. نه. ببین نه اصلا از اون سر زمین باختی یا نه؟ حاضری اعلام کنم برای باختم. تصویرش کنید. یه قهرمان واقعی. من باختم که اجرا کنم. مرسی. خب کاوه جان دیگه مرسی. دیگه بردی. ببینیم چی کار می‌کنی. مرسی از همه. عزیز دلم. تشویقش کنیم. ممنون که لطف کردی. مرسی. بزرگوار. قربونت برم. توی جاده تک و تنها یه مسافر توی شبها کوله باره غم رو دوشه 100,000 قصه تو گوشه نمیدونم که کجا بود نمیدونم که کجا رفت رو تنه گرد مصیبت توی مرداب حقیقت طعم تلخ یه جدایی اونو با غم داده عادت نمیدونم که کجا بود نمیدونم که کجا رفت فقط اینجا رو نمیخواست بی
روزای سرد و سیاهش، چشمای مونده به راهش، یه کسی بوده که رفته، زندگی شده تباهش. نمیدونم که کجا بود، نمیدونم که کجا رفت، فقط اینجا رو نمیخواست بی صدای بی صدا رفت، فقط اینجا رو نمیخواست بی صدای بی صدا منم سود دادم. سود بزنیم. مرسی. دمت گرم عزیز دلم. ممنون و متشکرم دوستان عزیز. امیدوارم برنامه مورد توجهتون قرار گرفته باشه. برنامه رو اگه به صورت آنلاین می‌خواید تماشا بکنید، یوتیوب MBC برنامه به صورت کامل میذاره. کانال یوتیوب منم پشت صحنه داره. من لایو میرم از پشت صحنه، از تو حموم، از جاهایی که واقعا علاقه‌مندید، میدونم مشتاقید که برید تماشا بکنید حتما ویدیو رو اونجا توی کانال یوتیوب من اینا. چون همه مثل من فضولن. آره. همه میخوان بدونن. اگر در رابطه با مسائلی که شادی جان دخالت دارن توش میخواین فضولی کنین، این پیج شادی جان عکس برنامه رو که میذارم میتونین نظر بدین. اینم پیج بنده. شبتون بخیر. مخلص.